مادها تنها قبیله آریایی زبان بودند که پیش از دوران هخامنشیان در بخش بزرگی از ایران کنونی دولت و پادشاهی تشکیل دادند. مادها امپراتوری بزرگ آشور را تارومار کردند و خود و قومها و قبیله‌های بسیاری را از قید بندگی آن دولت ستمگر و جبار آزاد کردند. در دوران باستان دولت ماد و دولت ماننا اجداد و پیشینیان مادها امپراتوری‌های بزرگی را تشکیل دادند. امپراتوری ماد وظیفه تاریخی مهمی بر عهده داشت. مادها یوغ آشور را که سراسر آسیای غربی را تحت سلطه خویش گرفته بودند را شکست دادند و برانداختند و هجوم اسکیت‌ها را دفع نمودند و اقوامی را که به حالت بدویت می‌زیستند وارد دایره مدنیت کردند و مطیع نظامات دولتی ساختند. ظاهراً تعالیمی که بعد مبنای دین زرتشت قرار گرفت و در تکامل و معتقدات و افکار مردم جهان باستان نقش مهمی ایفا نمود، در خطه امپراتوری مادها گسترش یافت. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال یوتیوب هیستوریکال خوش اومدید. کتاب تاریخ ماد نوشته دیاکونوف و تاریخ ایران نوشته حسن پیرنیا منابع ما در این ویدیو می باشند. اگر محتوای این کانال رو دوست دارید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و اگر یوتیوبتون فارسیه رو مشترک شوید کلیک کنید و زنگوله رو هم بزنید تا هر زمان که ویدیوی جدید منتشر شد از اون مطلع شوید و تشریف بیارید و ویدیو رو تماشا کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حالا بریم سراغ تاریخ جذاب مادها. راستی قبل از اینکه بریم سراغ تاریخ مادها پیشنهاد میکنم برگردید و ویدیوی قبلی ما رو که در مورد ایلامی هاست رو ببینید. برای اینکه با حکومت مادها بهتر آشنا شیم باید حکومت قبل از اونها رو هم بشناسیم. مادها مردمانی بودند آریایی نژاد که در ابتدای قرن هفتم قبل میلاد سلطنت ماد را تأسیس کردند. چه زمانی این مردم به ایران آمده و در آذربایجان و کردستان امروزی ساکن شدند درست معلوم نیست. ظن قوی اینه که در قرن دهم قبل میلاد اومدند. بروس مورخ کلدانی به این عقیده بوده که در زمان بسیار قدیم مادها بابل را تسخیر و 224 سال در آنجا سلطنت کردند. ولی محققین گمان میکنند که مردمی از فلات ایران رفته بابل را تسخیر نمودند و بروس به مناسبت محل در قرون بعد این مردم را مادی دانسته. سلمان سوم که در سال 837 قبل میلاد سفر جنگی به طرف کردستان کرده برای بار اولی اسم دو نوع مردم را برده، یکی را پارسووا و دیگری را آمادایی نامیده. چنانکه این پادشاه میگه مردم اولی در کوهستان‌ها مابین رود ضحاک و دیاله و دیگری در جلگه‌های اطراف این صفحه ساکن بودند. مردم آمادای همان مادی‌ها بودند، زیرا بعدها هم آسوری‌ها آنها را به این اسم می‌نامیدند. مادها مدت مدیدی تابع دولت آسور بودند و مکرر پادشاهان آسور به کردستان و ممالک همجوار آن قشونکشی نمودند. چنانکه شمشیرعداد چهارم 824 تا 812 قبل میلاد اسم مادی‌ها را جزو ملل تابعه و باجگزار برده. 744 قبل میلاد تیگلات پیلیسر سوم با مادها جنگ کرده تمام طوایف را مطیع نمود. در سال 722 قبل میلاد سارگون دوم با فلسطینی‌ها جنگ میکنه و مردمان بنی اسرائیل را اسیر میکنه. قسمتی از اسرا را به شهرهای مادی میفرسته. بعد از چندی همین پادشاه با مردم ماینای که در آذربایجان و طرف جنوب دریاچه ارومیه ساکن بودند جنگ میکنه و رئیس اون مردم را که موسوم به دیاکو بوده گرفته و به شامات میفرسته که این در سال 715 قبل میلاد بوده. بالاخره در زمان سلطنت آسورهیدین قشون آسوری از دماوند هم میگذره تا کنار کویر بزرگ میتازه و غنایم زیادی رو به دست میارن. هرودوت میگوید مادی‌ها در عهد قدیم موسوم به آریان بودند و بعدها خود را مادی نامیدند. مورخ مذکور نوشته که این قوم به 6 طایفه تقسیم شده بودند. مادی‌ها مردمی بودند که حشم و گله زیاد داشتند. طلا و نقره را میشناختند و در صنعت در مرحله ابتدایی بودند، چون صنایع آنها خیلی خشن بود. بعد که در مملکت خود آذربایجان و کردستان برقرار گشتند، به زراعت پرداخته شهرنشین شدند
ولی با وجود اینکه از یکدیگر جدا زندگی کرده، فقط در مواقع خطرناک متحد می‌شدند. به گفته هرودوت، مادی‌ها مدت 500 سال تابع آشور بودند. ولی موافق کتیبه‌های آسوری یا آشوری این احوال ظاهراً از 2 قرن تجاوز نمی‌کنه. راجع به تاریخ ماد بین نوشته‌های هرودوت و کتزیاس اختلافاتی وجود داره. قوم ماد بخشی از مردمانی بودند که در مهاجرت آریایی‌ها به فلات ایران شرکت داشتند. این قوم در روزگار خود به آریاییان مشهور بودند و یکی از قبایل آنان آریزانتو نام داشت، نامی که به معنای دودمان آریاییان است. این شهرت در آن روزگار تنها به قوم ماد محدود نمی‌شد و پارس‌ها نیز آریا شناخته می‌شدند. نام ماد نخستین بار در متون شلمانسر سوم 858 تا 824 پیش از میلاد که پادشاه آشور بوده اومده و در اون از مردم سرزمین مادا نام برده شده. ساکنان این سرزمین به نام ماد شناخته می شدن. سرزمین آذربایجان فعلی در شمال غربی فلات ایران را با نام ماد کوچک، تهران، ری، حوزه شمال غربی کویر مرکزی و همدان را با نام ماد بزرگ می شناختند. اغلب اعتقاد بر این است که مادها نقطه آغازی برای قومشناسی کردها هستند. محققان و کردشناسان مادهای آریایی مهاجر را که از سرزمین‌های شمالی به فلات ایران کوچ کردند را ریشه اصلی مردمان کرد می‌دانند. این اقوام مهاجر آریایی در طول مهاجرت گستردهشان دیگر اقوام بومی منطقه مانند لولوبی‌ها، گوتیان و کردوچی‌ها را در خود حل کردند و یک گروه واحد را تشکیل دادند. به گفته هرودوت سلسله مادها شامل 4 تا پادشاه بوده که به یک خانواده تعلق داشتند و به مدت 150 سال فرمان روایی کردند. نام آنها عبارت بوده از دیاکو، فرورتیش، اوبخشتره و اشتویگو یا آستیا. از میان این پادشاهان تنها به هوبخشتره و اشتویگو در متون میخی اشاره شده. با این وجود پژوهشگران برای یافتن نام دیاکو و پسرش فرورتیش در دیگر منابع مرتبط زیاد تلاش کردند. بر طبق این منابع رئیس قبیله ماننا دیاکو نام داشت که چندین بار در متون آشوری نو و نیز سالنامه‌ها از دوره سارگون دوم نامش ذکر شده است و با دیاکو که هرودوت ذکر کرده است یکی دانسته می شود. از او در منابع آشوری به عنوان والی ماننا یاد شده است که با شاه اورارتو علیه فرمانروای ماننا متحد شده بود، اما توسط سارگون اسیر شد و در سال 715 پیش از میلاد همراه با خانواده‌اش به سرزمین سوریه تبعید گردید. او ظاهراً در همانجا درگذشت. اگر محتوای این کانال را دوست داشتید و تا به حال کانال را سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید و زنگوله را هم بزنید تا زمانی که ویدیوی جدید منتشر شد از اون مطلع بشید. دیاکو و تأسیس دولت ماد. چنانکه هرودوت نوشته، دیاکو پسر فرارتس که دهقان بود از جهت عدل و انصاف در میان طایفه خود طرف رجوع عامه شد، بدین معنی که مردم منازعات و محاکمات خود را پیش او می‌بردند. بعد از چندی او از این کار به عنوان اینکه به کارهای شخصی نمی‌تواند برسد استعفا کرد و دزدی و اغتشاش بالا گرفت. مردم جمع شده او را پادشاه خود کردند. دیاکو محافظینی برای خود معین میکنه و محلی را که موسوم به اکباتان بوده به عنوان پایتخت انتخاب میکنه. این شهر قبل از دیاکو نیز بوده و سلاطین آسور در قرن 12 قبل میلاد اسم اون رو بردن. ولیکن این پادشاه رونقی بون میده و شهر جدیدی میسازه که 7 دیوار دور آن کشیده. چنانکه هر دیوار بر دیگری مشرف و دیوار درونی آخری بر تمام دیوارها مسلط بوده. قصر پادشاه رو در قلعه هفتمین میسازن. برج‌های این قلعه رنگ طلایی داره و برج‌های سایر دیوارها را به رنگ‌های مختلفی رنگ‌آمیزی میکنن. چنین رنگ‌آمیزی در بابل علامت سیارات سبعه بوده. این شاه از سال 708 یا به قولی از 701 الی 655 قبل میلاد سلطنت کرده و در این مدت مدید هم خود را به جمع‌آوری و متحد کردن طوایف ماد مصروف نمود. از خوشبختی او سلطان آسور سیناخریب در بابل و ایلام گرفتار بود و چون مملکت ماد باج خود را مرتباً به آسور می‌پرداخت
بهانه‌ای هم برای دخالت آشوری‌ها در ماد ظاهراً وجود نداشت. فروردیش در سال 655 بعد از پدر به تخت میشینه و سیاست پدر را که حفظ مناسبات خوب با آشور بوده دنبال میکنه، ولیکن از طرف مشرق به مرور مردمان دیگر را که از نژاد آریایی بودن و با مادی‌ها قرابت داشتن مطیع خودش میکنه و فارس هم در این زمان مطیع مادها میشه. بعد از چندی مادها به واسطه پیشرفت‌های خودشون در مشرق خواستند از قید آشور خلاص بشن و باج ندن، ولیکن سپاه چریکی آنها در مقابل قشون مشق کرده آشور که در جنگ با ایلام بیشتر ورزیده شده بودند تاب نمیاره و شکست میخوره. فروردیش هم در این جنگ کشته میشه که سال 633 قبل از میلاد بوده. هوخشتره سومین شاه ماد بود که در سال 633 پیش از میلاد به سلطنت رسید و تا سال 584 پیش از میلاد حکومت کرد. قلمرو مادها در دوران حکومت هوخشتره از مرزهای جغرافیایی قومی خود فراتر رفت و بسیار گسترش یافت و به بزرگترین امپراتوری زمان خود تبدیل شد. امپراتوری هوخشتره در مغرب تا رود هالیس یا قزل ایرماق و در مشرق تا آمودریا گسترده شده بود. برخی از پژوهشگران نام وی را برگرفته از دو واژه پارسی باستان دونستند که در کل به معنی پادشاه خوبه. هوخشتره نخست سکاها را که پس از مرگ پدرش فروردیش بر ماد مسلط شده بودند شکست داد. پس از اون برای مقابله با آشوریان نیروی نظامی مجهزی تشکیل داد. ابتدا ارتش ماد را تجدید سازمان و نوسازی کرد و به جای تقسیمات سابق عشیرتی آنها را بر حسب نوع سلاح تقسیم بندی کرد و این خود استعداد جنگی آنها را بسیار بالا برد. هوخشتره سپس با دولت بابل متحد شد و با نیروی نظامی خود به سوی سرزمین آشور حرکت کرد. در سال 614 پیش از میلاد از کوههای زاگرس گذشت و ضمن تسخیر آبادی‌های آشوری سر راه، شهر آشور پایتخت باستانی دولت آشور را در محاصره گرفت. پس از سقوط شهر آشور، نبوپلسر پادشاه بابل در شهر آشور به دیدار هوخشتره میاد و در اونجا پیمان دوستی بین ماد و بابل تجدید میشه. در سال 612 پیش از میلاد هوخشتره و نبوپلسر توانستند با حمله به نینوا پایتخت آشوریان و فتح آن به عمر امپراتوری آشور خاتمه بدن. پس از فتوحات و پیروزی‌های فراوان، هوخشتره این بار متوجه غرب و لیدیه و شهرهای تجاری یونان باستان در آسیای صغیر میشه. وی با آلیات شاه لیدیه جنگید و توانست سرزمین‌های بالای رود هالیس را تصرف کند. جنگ بین مادها و لیدی‌ها سرانجام در سال 585 پیش از میلاد مسیح به دلیل خورشید گرفتگی ناگهانی پایان یافت و هوخشتره هم در همان سال یا سال بعد از آن درگذشت و پس از وی پسرش ایشتوویگو به پادشاهی رسید. ایشتوویگو یا آستیاک چهارمین و آخرین پادشاه ماده. بر اساس تواریخ هرودوت ایشتوویگو حدوداً از سال 585 تا 550 پیش از میلاد به مدت 35 سال حکومت میکنه. آستیاک پس از مرگ پدرش هوخشتره به حکومت ماد میرسه. در مورد نخستین حوادث حکومت آستیاک کتزیاس مورخ معروف از لشکرکشی او به سرزمین کادوسی ها سخن میگه، در حالی که گزنوفون دیگر مورخ از یک لشکرکشی به ارمنستان، آن هم با انگیزه پایان دادن به جنگ میان ارمنی‌ها و قبیله گرجی زبان سخن میگه. آستیاک در گزارش‌های تاریخی هرودوت و کتزیاس بسیار متفاوت به تصویر کشیده شده. از اقدام‌های ایشتوویگو جنگ با لیدیه بود که در نهایت موجب پیمان صلح او با پادشاه لیدیه و ازدواج او با آرینیس خواهر کروزوس شد. از دیگر اقدام‌های منتسب شده به ایشتوویگو لشکرکشی به قفقاز و ایلام است. علاوه بر ازدواج خود آستیاک با دختر فرمانروای لیدیه، ماندانا و آمیتیس، دو دختر آستیاک نیز ازدواج‌های سیاسی داشتند. بر اساس منابع کلاسیک یونانی، ماندانا با کمبوجیه یکم حاکم پارس ازدواج میکنه.
از این ازدواج در منابع کلاسیک تعبیرهای متفاوتی شده، از جمله تلاش برای برقراری یک رابطه مستقیم بین مادها و پارس‌ها. ماندانا با کمبوجیه یکم ازدواج میکنه که حاصل این ازدواج تولد کوروش دوم یا کوروش بزرگ است. در سال 558 پیش از میلاد کوروش دوم شاه اقوام و طوایف پارسی میشه. مرکز فرماندهی او پاسارگاده. کوروش نیز مانند پدرش کمبوجیه در آغاز مقابل آستیاگ مطیع و فرمانبردار بوده. در این دوران ماد خود را برای حمله به بابل آماده میکنه، ولی حمله آستیاگ به بابل به دلیل شوریدن کوروش و نبردهای او با آستیاگ انجام نمیشه. بنابر تاریخ بابلی در سال ششم سلطنت نبونید، آستیاگ سپاهیان خود را گردآوری کرد و علیه کوروش پادشاه انشان به جنگ پرداخت. سپاهیان آستیاگ علیه وی شوریدند و او را اسیر کردند. آنها وی را تحویل کوروش دادند. با خلع اشتوبیگو از سلطنت حکومت مادها پایان یافت و شاهنشاهی هخامنشی بنیان نهاده شد. به نظر میرسه که کوروش پادشاهی ماد رو منسوخ نکرده، در عوض انتقال قدرت از خاندانی به خاندان دیگر بوده. به هر حال کوروش و جانشینانش عنوانهای رسمی شاهان ماد و سیستم مدیریتی آنها را میپذیرند. در امپراتوری هخامنشی ماد موقعیتش را به عنوان دومین استان بعد از پارس به دست میاره. اشراف زادگان مادی در همان جایگاهشان در حکومت کوروش و جانشینانش باقی میمونند. حکمتانه پایتخت پادشاهی ماد، پایتخت تابستانی هخامنشیان و ساتراپ نشین ایالت ماد از دوران هخامنشیان تا ساسانیان بود. این شهر کهن نخستین پایتخت ایران بوده است و به همراه آتن در یونان، روم در ایتالیا و شوش در خوزستان از معدود شهرهای باستانی جهان می باشد که همچنان زنده و مهم مانده است. هرودوت این شهر را ساخته دیاوکو دانسته که همان همدان امروزی است. راجع به تمدن مادها اطلاعات وافی در دست نیست و یکی از جهات آن این است که از دوره مادی کتیبه‌هایی هنوز کشف نشده که بتوان راجع به زبان و خط و معتقدات و صنایع و چیزهای دیگر آنها اطلاعاتی به دست آورد. ابنیه و عماراتی نیز از مادها نمانده، فقط چند دخمه در بعضی جاهای ایران کشف شده که ایران شناس‌ها مربوط به زمان مادها می‌دانند. راجع به تشکیلات این دولت هم چیزی نمی‌دانیم جز اینکه هوخشتره قشون منظمی ترتیب داد. بعضی از شاهان مادی ترتیبات درباری را از آسوری‌ها تقلید می‌کردند و بر تجملات درباری خودشون افزودند. ولی ظن قوی این است که مادی‌ها یک نوع تمدن عالی داشتند، زیرا پارسی‌ها چیزهای زیادی حتی لباس سپاهیان را از مادی‌ها اقتباس کردند. از زبان مادها اسنادی به دست نیامده. نولتکه میگه اگر کتیبه‌هایی به دست بیاد گمان می‌کنم از حیث زبان و خط عین کتیبه‌های شاهان هخامنشی باشه. دارمستتر عقیده داره که اوستا کتاب مقدس زرتشتی‌ها به زبان مادی نوشته شده. به هر حال شکی نیست که زبان مادی با زبان پارسی قدیم تقریباً یک زبان بوده و تفاوت‌های جزئی داشته. چنانکه در زمان استرابون پارسی‌ها و مادی‌ها زبان یکدیگر را به خوبی می‌فهمیدند. بعضی زبان کردی امروزی را مشتق از زبان مادی‌ها می‌دانند. راجع به مذهب مادها نیز اطلاعی نداریم. از گفته هرودوت معلوم است که مغ‌ها طایفه‌ای از طوایف ششگانه ماد بودند، اما چه مذهبی داشتند محققاً معلوم نیست. بعضی از محققین بر این عقیده‌اند که شاید مذهب هرمزپرستی در میان مادی‌ها بوده، ولیکن مغ‌ها آن را آلوده به خرافات و جادوگری و ساحری کرده بودند. و زرتشت که اهل ماد بود خواسته است آن را اصلاح کند، ولی مغ‌ها نپذیرفتند. به باختر رفته در آنجا و سیستان مذهب خود را ترویج نموده. کلیتاً چنین به نظر می آید که شاهان ماد مذهب مغ‌ها را رسمی و مقام آنها را محکم نموده بودند. روی هم رفته در بسیاری از چیزها مادها و پارس‌ها با یکدیگر شبیه بودند و تفاوت‌های اساسی بین آنها نبوده، چنانکه مورخین یونانی انقراض دولت ماد و بزرگ شدن دولت پارس را یک واقعه یا امر داخلی ایران می‌دونند
و جنگ‌های ایران با یونان جنگ‌های مادی نامیده می‌شده و کلمه ماد را به جای پارس تا 1 قرن پس از انقراض دولت ماد هنوز استفاده می‌کردند. سپاس از همراهیتون. اگه تا پایان ویدیو با ما همراه بودید، اگر محتوای کانال را پسندیدید، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و اگر یوتیوبتون فارسیه رو مشترک شوید کلیک کنید و زنگوله رو هم بزنید تا هر زمانی که ویدیوی جدید منتشر شد از اون مطلع بشید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط ضعف و قوت کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه تا ویدیوهای بهتری رو از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. پیشنهاد میکنم ویدیوی بعدی ما رو که در مورد حکومت هخامنشیان هست رو هم از دست ندید. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیو بعدی.